سوال رو براتون آماده کردم که مثال خود سالید ورکس هستش. خیلی خب 3 تا ورق دارم در اینجا که ورق میانی ضخامتش 2 برابر این ورقی هستش که در واقع در 2 تا کنارش برمان قرار داره و سوالم از ما ضریب اطمینان رو کمانش رو در واقع میخواد. ضریب اطمینان کمانش هم معمولا بیش از 3 عددش، اون عددی که باید در نظر بگیریم معمولا بیش از 3 هستش. در واقع اون بارگذاری هستش که باعث ایجاد کمانش میشه. خیلی خب بریم که در واقع مسئله رو با هم دیگه حلش کنیم. من ابتدا باید بیام و در قسمت سالید ورکس خودم قرار بگیرم. سالید ورکس سیمولیشن رو روش کلیک کنم که یک قسمت اینجا جرمن جدید باز میشه به اسم سیمولیشن. ببینید اینجا باز میشه. این سیمولیشن برای ما باز میشه. خیلی خب نیو استادی رو میزنم. تحلیلی که میخوام انجام بدم از نوع باکلین یا اون کمانش هستش. خیلی خب اینو انتخاب میکنم، اوکی رو میزنم. یه چون این صفحه برای ما باز میشه. حالا در واقع میخوام اون ضخامتش رو اول بهش بدم. خیلی خب این دو تا گوشه رو باید در اینجا برای خودمون انتخاب کنم. شیفت رو نگه میدارم، این دو تا رو انتخاب میکنم، کلیک چپ رو میزنم و ادیت دیفینیشن رو در واقع خواهم زد. از نوعی که در واقع میخوام برای من انتخاب بشه، چون میخوام ضخامت بهش بدم، از نوع سین هستش و مقدارش هم من براتون میدم 0.2 میلیمتر و اون رو اوکی میکنم. خیلی خب برای قطعه این وسط هم گفتم باید در واقع 2 برابرش باشه. پس میام اینجا ادیت دیفینیشن رو میزنم، مقدارش رو من براتون میدم 0.4 و اون رو اوکی میکنم و ایجادش میکنم. بس به این صورت اومدم به قطعه یا اون سرفیس لازم ضخامت رو دادم. خیلی خب این دو تا گوشه‌ای که اینجا قرار داره، متریالی هم که داره 2 تا متریال متفاوت داره. خیلی خب بازم میام شیفت رو نگه میدارم، این دو تا رو انتخاب میکنم، کلیک چپ رو میزنم، ادیت متریال رو خواهم زد. متریالی که بهش میدم الوی استیل هستش برای این دو گوشه. حالا بذارید خودش برای ما باز بشه. خیلی خب این قسمت متریال برای ما باز. دیفالت سالید ورکس رو الوی استیل هستش، ما هم ازش همین رو میخوایم و اپلای رو میزنم و کلوزش میکنم. ببینید پس به این صورت اومدم متریال لازم رو بهش دادم. برای قسمت وسط هم بیام این رو باز کنم براتون. متریالی که بهش میدم طبق اون سوالی که داریم استینلس استیل در واقع فریتیک هستش. این متریال رو برای این انتخاب میکنم و کلوز رو میزنم. پس به این صورت اومدم متریال دادم به قطعه و ضخامت هم به قطعه دادیم. حالا قسمت فیکسچر کار میمونه. پس میام اینجا وارد فیکسچر خودم میشم، فیکسچر جیومتری رو خواهم زد. یه قسمتش رو باید فیکسچر کامل برای خودم فیکس کنم که میام در واقع این قسمت رو میگیرم و کامل برای من میخوام فیکس بشه، هیچ تکونی نخوره. خیلی خوب پس همین رو انتخاب میکنم، فیکسچر جیومتری اوکی رو میزنم. حالا بعد بیام وارد اکسترنال لود خودم بشم و فورس رو براش تعریف کنم. فورسی که اینجا میخوام بهش بدم برای این قسمت هستش. ببینید روی این که قرار بگیرم، فورسی که میخوام وارد کنم رو به اینور رو به پایین نیست. در واقع فورس هستش که رو به رو باید بهش وارد بشه. خب چطور این کارو انجام بدیم؟ باید بیام از قسمت سلکت دایرکشن براتون استفاده کنم. بذارید اینجا بیام و این رو براتون بزنم. نمایی که میخوام این اتفاق برای من بیفته نمای رایت هستش. مقداری هم که میدم به اینجا از حالت سوم براتون انتخاب میکنم و مقدارش رو من براتون میدم 100 IPS. بذارید اینم روی IPS براتون قرار بدم و مقدارش هم من براتون میدم 100 و اوکیش میکنم و در واقع به اینجا این نیرو رو اعمال میکنم. پس به این صورت اومدم یک نیرو رو به این ور براتون انتخاب کردم و بهتون نشون دادم چطور باید این کار رو انجام بدید. خیلی خوب کرییت مش رو میزنم. مش هم که میزنید سعی کنید همین مش وسط باشه. خیلی مش در واقع ریزی بزنید قطعا جوابتون طول میکشه. درست جواب دقیق تر میگیرید، ولی خب اینجا جواب دقیق برای ما زیاد مهم نیست، چون میخوام یک فیلم آموزشی هست، صرفا جهت آموزش میخوام بهتون توضیح بدم. پس مشی که میزنم در واقع یک همین مش وسط بذاریم باشه و اوکیش میکنم و ایجادش میکنم. وارد قسمت ران استادی میشم و اون رو رانش میکنم. ببینید به این صورت اومده این کمانش رو به ما نشون میده و میتونیم در واقع داشته باشیمش. بذارید انیمیشنش هم ببینم، سرعتش رو کمتر میکنیم که بهتر داشته باشه. ببینید به این صورت کمانش برای این قطعه اتفاق میفته همونطور که دارید میبینید. خیلی خب حالا در واقع سوال از ما ضریب اطمینان رو میخواست. ما هم اینجا میام وارد قسمت ریزورد خودم میشم، کلیک چپ رو میکنم. ببینید اینجا لیست باکلینگ فاکتوری اف سیفتی رو به من میده که اون ضریب اطمینان کار ما هست. گفتم باید بیشتر از 3 باشه که اینجا حالا برای ما هستش مثلا 2-4 در واقع که حالا باید درست بشه برای ما. و خیلی خب پس طرح ما نیاز به اصلاح کردن داره و باید اصلاح بشه. خیلی خب بچه‌ها ممنون که تا اینجا با ما بودید. این دو تا ویدیویی که در اینجا براتون قرار میدم حتما بزنید روش و برید ببینید. آموزش آباکوس و سالید ورکس ماست. تا قسمت دیگر شما رو به خدای بزرگ، چهار همیشگی ما با ما مکانیک شو. بای بای.